جهانی رو تصور کنید که توی اون همه خوشحالن، نه از روی فریب، نه به اجبار، بلکه واقعا شاد، آروم، راضی و خوشبختن. هیچ خشمی، هیچ اضطرابی، هیچ شک و ترسی دیگه باقی نمونده و فقط یه نفر هست که حس میکنه یه چیزی درست نیست. تو دنیایی که خوشبختی یک قانونه، اندوه میتونه تبدیل بشه به یک شورش. اما اگه خوشبختی مطلق همون ویروسی باشه که انسانیت رو از ما میگیره چی؟ اگه نجات بشر به جای جنگیدن با تاریکی به معنای برگردوندن سایه های انسانی باشه چی؟ پلاریبوس ما رو روبروی جهانی قرار میده که از بس کامله دیگه واقعی نیست. میخواد به ما نشون بده که گاهی نارضایتی، گاهی اندوه عمیق‌ترین شکل زندگیه. این سریال درباره نجات بشر نیست، درباره فهمیدن اینه که شاید بشریت همون چیزی باشه که در غیاب خوشبختی معنا پیدا میکنه. اینجا سوال اصلی نیست که چه کسی واقعا نجات پیدا میکنه، بلکه سوال اصلی اینه آیا جهان بدون رنج هنوز یک جهان انسانیه و ما هم درست مثل قهرمان داستان نمیدونیم کدوم یکی ترسناک تره، دنیایی که همه توی اون ناراحتن یا دنیایی که هیچ کس دیگه ناراحت نیست. اولین نمایی که ما از کارول میبینیم از پشت سرشه، در حالی که ما فقط صداش رو میشنویم، یعنی قبل از اینکه چهرش رو ببینیم صداش رو میشنویم و فوکوس روی آدم‌هایی که دارن به این داستان با لذت گوش میدن. Ascending the forecastle, her gaze lingered over a bare-chested young sailor. جلوتر کارول معتقده که اینها آدم‌های احمقی هستن، آدم‌هایی که به این داستانی که من خلق کردم یا جهانی که من خلق کردم وابسته شدن و دارن ازش لذت میبرن. یک لذت احمقانه است و خیلی این شبیه به همون عمل کردیه که انگار این ویروس برای جهانیان داره، آدم‌ها رو تبدیل میکنه به آدم‌های احمق شادی. و کارول با این مخالفه، احساس میکنه که باید شادمانی و خوشنودی یک ارزش افزوده یا یک معنایی داشته باشه. شاید به همین خاطره که اون یکی از کساییه که از این ویروس مسونن و این ویروس رو نمیگیره، چون شبیه به خالق این ویروسه، شبیه به کسیه که این کد رو فرستاده و این ویروس رو در بشریت در واقع پخش کرده. خب راجع به کسی که یا کسانی که این کد رو فرستادن احتمالاً جلوتر بیشتر چیزی بدونیم، اما اگر بخوایم به لایه معنایی و عمیق‌تر داستان بریم خیلی هم مهم نیست، شاید خیلی اهمیتی توی داستان نداشته باشه. مهم جهان ذهنی شخصیت اصلی ماه. ویروس شادمانی یا ویروس خوشنودی چطور تمام بشریت رو تبدیل کرده به یک سری آدمی که خوشنودن اما انگار آدم نیستن، ذهن‌ها رو یکی کرده و هویت شخصی و فردی رو از آدم‌ها گرفته. و ما اینو توی دو تا نظام کلی میتونیم بررسی بکنیم. یکی نظام سیاسیه و یکی نظام فرهنگی اجتماعی که در جهان وجود داره. یعنی از دو منظر، از هر سمتی که بهش نگاه بکنیم به نظر میرسه که ویروس خطرناکیه، این که ما هویت فردی نداشته باشیم. و بعد قسمت به قسمت داریم میبینیم که منظور از این هویت فردی نداشتن، منظور از این رنج نداشتن یعنی چی. آدم‌هایی که توی داستان وجود دارن به این دلیل احساس خوبی دارن، به این دلیل انسان آرمانی که همیشه ازش تعریف میشه رو دارن همشون، که هیچ کدوم ذهن منحصر به فرد خودشون رو ندارن. آدم‌ها با هم مهربونن، به هم کمک میکنن چون ذهن یکی دارن، چون درک میکنن همدیگر رو، چون دسترسی دارن به توانایی‌ها، به خاطرات، به رنج‌های همدیگه و سعی میکنن که این رنج رو از روی دوش همدیگه بردارن. سعی میکنن به حیوانات آسیب نرسونن، سعی میکنن که جهان زیباتری داشته باشن. همه اینها اون انسان آرمانیه که برای ما تعریف شده. گفتیم از دو سمت و از دو نگاه میشه به یه همچین ایدئولوژی نگاه کرد. که نظام سیاسیه که خیلی شبیه به روی کاغذ شبیه به کمونیستیه، یعنی تفکر شرق که میگه که آقا همه چیز باید برابر باشه، یک برابری وجود داشته باشه تا یه خوشبختی به وجود بیاد.
و از طرف دیگه نظام فرهنگی اجتماعی که باز همین کار رو داره میکنه، اما در پوشش چیز دیگری، یعنی به عنوان یک فرهنگ. با وجود شبکه‌های مجازی، با گسترش تبلیغ زندگی هایی که به نظر میرسه زندگی های آرمانی هستند، با تلاش آدم ها و نسل ها برای اینکه شبیه به هم بشن، چه از لحاظ چهره چه از لحاظ زندگی، خونه ها شبیه به هم شدن، آرزوها شبیه به هم شدن، رویاها شبیه به هم شدن و انگار ما با گسترش فضای مجازی، با نمایش یک زندگی ایدئال، هممون حالا یک تصویر از یک زندگی ایدئال داریم و این ویروس چه به نظر من از سمت فرهنگ وارد بشه بهش نگاه بکنیم، چه از سمت نظام سیاسی که کمونیستیه، فرقی نمیکنه که همچین دعوایی رو بخوایم راه بندازیم. تهش اینه که ما با از دست دادن هویت فردیمون، با از دست دادن آرزوهای یک نفرمون، با شبیه شدن آرزوهامون و زندگیمون به همدیگه، ممکنه که به سمت یک خوشبختی سطحی نمایشی پیش بریم، اما انگار انسانیت رو از ما میگیره. کم کم تو قسمت دوم مثلا راجع به مسئله انتخاب داره صحبت میکنه، اینکه انتخاب به هر شکلش رنجاوره، چه برای خودت چه برای دیگران. We can't choose. Yes, you can. وقتی که اون زوشا اگر اشتباه نکنم میگه که من نباید انتخاب کنم چون انتخاب باعث رنج میشه، یا تو رو ناراحت میکنم یا تو رو ناراحت میکنم، و خودش هم ناراحت میشه چون به هر حال انتخاب یه تردیدی داره، یک شکی داره و قطعا هر انتخاب یک حسرتی داره. یعنی ما انباشت حسرت درونمون زیاده به خاطر اینکه مدام داریم انتخاب میکنیم دیگه و همیشه فکر میکنیم اگر اون چیز دیگر رو انتخاب میکردیم احتمالاً بهتر بود. مسئله انتخاب رو تو قسمت دوم داره بررسی میکنه و من فکر میکنم هر قسمت قراره که به یه وجهی از انسان که برای خودش رنجاوره و دردآور زندگی کردن با اون وجه، اما همین رنج ها و این دردها هستن که اون رو تبدیل میکنن به یک انسان و به یک موجود زنده صحبت بکنه. این ایده یک نفر یعنی یک جهان یا یک جهان یعنی یک نفر، وقتی که تجربه های زیستن یک نفره رو از ما بگیره باعث میشه که تبدیل بشیم به جسم هایی که تفاوتی با هم ندارن. یعنی آدم هایی که دیگه نه عشق رو تجربه میکنن، نه اندوه رو، نه تردید رو، احتمالاً انسان نیستن. خیلی خوشحالم که جمعه ها قراره با این سریال طی بشه و هر قسمت بتونیم بیشتر بخش‌های تاریک یک انسان رو باش آشنا بشیم، با زبانی که سریال داره به ما میگه و اهمیت این بخش‌هایی که برای ما اتفاقا دردناک هستن رو هم درک بکنیم، که با اینکه میگم رنجاور هستن برای ما، اما همین ها هستن که ما رو تبدیل میکنن به این آدم‌هایی که متفاوتیم از هم و قصه ها و داستان های متفاوتی داریم و زنده ایم. مرسی از اینکه سینماچی رو دنبال میکنید. اگر شما هم قسمت 1 و 2 دیدید نظرتون رو بنویسید. اگر سوالی ذهنتون رو مشغول کردن بنویسید، شاید بشه با هم فکر کرد، براش جواب پیدا کرد. فعلا مراقب خودتون باشین. دمتون گرم.